خوش اومدید به چنل نوالیسم مدرن که درش مبانی عرفان سرخپوستی و کاستاندا رو به زبان ریاضی و مدرن آنالیز می‌کنیم. خب دوستان، تو این ویدیو بعد از اینکه یه سری توضیحاتی درباره مرکز اراده خدمتتون ارائه کردم، جهت مرور و یادآوری، میخوام به راهکار عملی برای تشخیص مسیر هوش اشاره کنم. ما توی جلسه تمامیت هستی هم خدمتتون عرض کردیم بچه‌ها، بر اساس دانش بینندگان فعالسازی نیروی اراده بر حسب انضباط یه نوع سپر دفاعی در مرکز ثقل کالبد انرژی ایجاد میکنه. حتما مد نظرتون هست دیگه، یه جایی دون کوان توضیح میده، میگه این مرکزی که حوالی ناف وجود داره یک سری پرتوهایی رو به بیرون ساطع میکنه و از طریق این پرتوها ما به محیط پیرامونمون وصلیم، اصلا ارتباط برقرار میکنیم، تعامل برقرار میکنیم. این پرتوهای انرژی گاهی اوقات تند و تیز و به شدت مرتعشند که نشان از قوت زیاد نیروی اراده داره و گاهی اوقات خم میشن، کند میشن و مثلا بلافاصله از مرکز خورشیدی میان بیرون، فید میشن تو فضا یا منحرف میشن که این نشان دهنده ضعف اراده است. وقتی که شما یک انضباطی رو لحاظ میکنی در زندگیت به عنوان یک سالک مبارز، این سپر انرژی، همین توده انرژی که داره پرتو ساطع میکنه به بیرون از مرکز ثقل کالبد انرژی، یک شیلد محافظی رو ایجاد میکنه. اینم بهتون بگم، نیروی چرخان عقاب دائما به همین ضربه میزنه، هر لحظه داره بهش ضربه میزنه و هم حیات میده و هم باعث مرگ میشه. حالا تو بحث نیروی چرخان، نیروی غلطشی دایروی، اینا بهش میپردازن. من بهتون بگم که همون نیروها هستند که این پرتو انرژی ارادمون رو تحریک میکنن. از طریق همین توده هستش که نیروهای غیر شخصی نفوذ میکنن. بچه‌ها، ما رو مریض میکنن، ما بیمار میشیم. از طریق همین مرکز ثقل هستش که آلودگی‌های غیر ارگانیک موجودات دیگه، انسان‌های دیگه به ما منتقل میشه. شما توی سوپرمارکت بری مثلا می‌بینی یک کسی داره با تلفن حرف میزنه، امکانش زیاده که یک آلودگی غیر ارگانیک به شما منتقل شه. خیلی راحت اگر شما سپر دفاعی قوی نداشته باشی بر حسب انضباط، در واقع ضخامت اون سپر دفاعی شما زیاد و کلوف نباشه، خیلی راحت تاثیر میپذیری از محیط پیرامون دیگه. طرف یک کلمه میگه، به خودت میگیری اصلا با تو هم نبوده، به خودت میگیری اصلا داستانی میشه، اون در واقع ویروس رو به تو منتقل میکنه. منتها برای بعضی از سالکان اونقدر کلفت هستش که بازتابش کنه. مثلا میگم برای بودا مثلا 500 متر بود، حالا هر چقدر دیگه نمیدونم، اون دیگه قابل تصور نیست. یعنی تا شعاع 500 متری هم فردی باشه بهش فکر بکنه، هیچ اثری نمیپذیره. این خیلی عجیبه ها. به طور عادی انسان‌ها حفاظ انرژیشون میگن حالا 2.5 اینچه، کار نداریم ما. بحث امواج الکترومغناطیسی، این حوزه الکترومغناطیسی ما 2.5 اینچه. سالک میتونه بر حسب انضباط این رو کلوفتر و ضخیم‌تر بکنه. وقتی که شما این حرکت رو میزنی، اون پرتوهای انرژی که از ناحیه اراده به بیرون دائما داره ساطع میشه، تیز میشن. بنابراین وقتی ما میگیم ارادت رو تیز بکن، دیگه از این به بعد مد نظرتون باشه به چی داریم اشاره میکنیم. ارادت رو تیز بکن، این اصلا خودش یک جمله قدرته. این رو تکرار بکنید در روز 5 بار 10 بار، همونطور که میگیم من یک کالبد انرژی هستم، یک جمله قدرته. دقت میکنید اصلا همین تیز میکنه. اگر یه بیننده انرژی شما رو در حال هجی کردن این جمله ببینه، متوجه میشه در اون لحظه‌ای که دارید اینو اسپل میکنید، پرتوهای انرژیتون لوکالی تیز میشه اصلا. چون اینا حس دارن دیگه، هر کدوم از این پرتوهای انرژی حس دارن، هوش دارن، میفهمن. دقت میکنید و بدین ترتیب میشه که اون حفاظه، اون سپر دفاعی کلوفتر میشه، ارتعاش تارهای انرژی هم زیادتر میشه و حالا بینندگان میگن رنگ پیله براق‌تر، روشن‌تر و شفافتر میشه و از این دست مقاله. خیلی خوب بچه‌ها، حالا میرسیم به قسمت عملی داستان. در عمل چطور بفهمیم کدام مسیر هوش داره؟ چطور بفهمیم واقعا؟ من این مثالی براتون میزنم، همون مثالی که توی ویدیوهای قبل خدمتتون عرض کردم. تو رویا شما به یک دوراهی میرسی، به یک چهارراه میرسی، میمونین کدوم مسیر رو انتخاب کنی. حالا اون استثنا هم بذارم کنار چون می‌خواستم مفهوم بی‌عملی رو براتون بگم. الان فرض کنید که شما باید برید یک مسیر رو انتخاب کنید. فقط فرض کنید شما یکی از دو مسیر مقابل رو میخواید انتخاب کنید.
اینجا باید سوال مطرح کنید. بچه‌ها برای پیدا کردن مسیر هوش باید سوال پرسید. اینو دونخوان میگه. مشکل مردم اینه که اصلا سوال نمیپرسن. حتی در وهله‌های اول سوال رو بلند بپرسید یا بنویسید. حتی بعد که راه افتادید میتونید در ذهن سوال بپرسید که آیا مسیر روبروی من هوش دارد یا خیر. اصلا شایسته است که بچه‌ها یک سالک مبارز پیش از تصمیم گیری در هر زمینه یا در هر یک از جنبه‌های زندگیش ابتدا بیاد جوانب اون انتخابش رو در نظر بگیره، پیامدهای اون تصمیمش رو بسنجه از همه جوانب ممکن و بعد تصمیم گیری کنه و پس از تصمیم گیری دیگه فقط عمل کنه. دیگه تعلل رو بذاره کنار، شک و تردید رو بذاره کنار. انتخاب که کردی دیگه فقط باید عمل کنی. همین اصلا خودش اقتدار میده به اعمالت. دیگه مهم نیستش که چی پیش میاد. نتیجه اصلا توی نابالیز مهم نیست. در مسیر مبارزه نتیجه گرایی رو باید فاکتور بگیری بذاری کنار. دونخوان میگه شکست و پیروزی هر دو هم ارزشند. مهم مبارزه است. مبارزت باید بی عیب و نقص باشه. نتیجه فارغ از اینکه مثبت باشه یا منفی هر دو بی اهمیتند. و بدین ترتیبه که یک سالک هر عملش به نوعی آخرین نبردش روی زمین انگار قاطع و بی بازگشت. اصلا بی عیب و نقصی یعنی تمام کوشش خودت رو در این جریان انجام بدی و در نهایت همونطور که اشاره کردم نتیجه به هیچ وجه تحت هیچ عنوان مهم نیست. برای مبارزه پیروزی شکست هم ارزشن. تکرار میکنم دلیلش هم دونخوان توضیح میده که در هر صورت پایان جهان نیست دیگه. چون شکست بخوری چه پیروز بشی. اصلا اینکه پایان جهان نیست. بنابراین هر نوع آزادسازی انرژی اولا بیهوده خواهد بود و عبث. این پایان مسیر نیستش که مسیر رو هنوز ادامه داره. بنابراین خود نتیجه گرایی یک مقوله بی اهمیت در نابالیسمه. و بعد از اون هم بعضیا میگن که مثلا انتخابم اشتباه بود یا چه میدونم غلط کردم. باز دیگه اهمیتی نداره. اونم میشه باز انرژی خواری. فقط انرژی داری هدر میدی. چرا؟ چون شما قبل از تصمیم گیری تمام وقت تو و هم و غم تو گذاشتی که جوانب تصمیمت رو در نظر بگیری و بسنجی تا قاطعانه عمل بکنی دیگه. اون همه وقت گذاشتی. الان دیگه موضوعیتی نداره من بخوام به نتیجه فکر کنم. اما بچه‌ها پیش از ورود به هر مسیر و تصمیم گیری نهایی لازم و کافیه که سوال بپرسیم آیا مسیر هوش داره یا نه. اگر بچه‌ها پاسخ منفی بود باید مسیر دیگری رو انتخاب و جایگزین کنید. اصلا هیچ راهی نداره. انتخاب نباید کنید چرا که فاصله شما رو از روح زیاد میکنه. اگر پاسخ مثبت بود خب انتخابش میکنید و چاره دیگری نداری. در صورت تردید یک تبصره‌ای هم وجود داره. توی کتاب خوانندگان بیکرانگی من دیدم دونخوان به طور تلویحی اشاره میکنه. میگه از سیاست در صورت تردید بسوزانید استفاده کنید که حالا میاد در واقع به زبان نابالیسم میاد آپدیتش میکنه. میگه شما در صورت شک و تردید بی عیب و نقص باشید. این رو به عنوان تبصره مد نظر بگیرید. یعنی چی؟ یعنی مسیری رو انتخاب کنید که تخلیه انرژی درش کمتر باشه. بی عیب و نقصی دیگه یعنی ذخیره سازی انرژی درش ماکس باشه یا تخلیه مینیمم باشه. این نکته هم در نظر داشته باشید. مثال بزنم یه خورده روشن بشه. خیلی تجریدی شد. ببینید چه میدونم حالا پایان جلسه شما سوال بپرسید چون من که نمیتونم. من فقط دارم ساختار ابسترکت رو براتون باز میکنم. یه سوال شما بیشتر روشن میشه واسهتون اگر زیاد متوجه نشدید. اصلا چه میدونم شما میخواید خونت رو عوض کنی یا رنگ ماشینت رو میخوای عوض کنی، هر چی، اصلا هر چی شما میای میپرسی که آیا این مسیر هوش دارد یا نه. اون مثالی که من خدمتتون عرض کردم تو رویا، با توجه به اینکه جهان قصد در دسترسه، شما همین که بپرسید کدام مسیر هوش دارد، کالبد رویا خود به خود به طور اتوماتیک وار در مسیر هوش قرار میگیره. چرا؟ چون جهان قصد دیگه، قصد یا روح، مستقیما روح شما رو میذاره توی اون راهی که دل داره. اما مشکل ما توی دقت دوم نیست دیگه. مشکل ما توی دقت اوله، دقیقاً توی زندگی عادی ما که تونال رو با خودمون حمل میکنیم. اگر شما سالک تقریبا مجربی باشی، بتونی از نشانه‌های روح استفاده کنی، شما کافیه فقط بپرسی این سوال رو و نشانه‌ها میان و بهت میگن، راهنماییت میکنن.
البته مقوله نشانه ها خودش مبحث جداگونه است که باید توی ویدیوی مجزا بهش بپردازم. حالا خواهیم رسید بهش، ولی فعلا به صورت موجز تا همین حد بدونید که نشانه ها میان بهتون یه خبری میدن که فلان مسیر رو باید انتخاب بکنید. بعد از اینکه انتخابش میکنید دیگه مسئولیت مسیر رو میپذیرید و از اون به بعد همونطور که گفتم فقط عمل میکنید و پیش میرید. نتیجه هم اصلا مهم نیست، چرا که مبارزه تا یک بیکرانگی ادامه دارد. اوکی؟ خب اما یه سری ترفندهای دیگه هم وجود داره برای تشخیص مسیر هوش که این نکات تکمیلی رو سعی میکنم توی ویدیوی بعدی بهش بپردازم. خیلی ممنون که همراهمون بودین. حمایت از کانالمون فراموشتون نشه. سپاسگزارم.